ایردراپ زو خبر داده که 3 تا 0 از موجودی کاربران کم کرده. همچنین توتال ساپلایش منتشر شده و توکنومیکسش هم یه تغییر کوچولو داشته. به مراحل پایانی ایردراپ زو رسیدیم و قراره به زودی و تا چند روز دیگه لیستینگش انجام بشه. سلام بچه‌ها، به کانال خودتون ایردراپ شو خیلی خوش اومدید. تو این ویدیو میخوایم در مورد ایردراپ زو صحبت بکنیم. تا چند روز دیگه، یعنی حالا اونجوری که خود زو به صورت رسمی اعلام کرده، در تاریخ 25 فوریه، یعنی تو 8 روز آینده زو لیستینگش انجام میشه و ما با این ایردراپ خیلی کوچیک و جمع و جور خداحافظی میکنیم. دیروز توتال ساپلای زو هم منتشر شد و البته با یه سری تغییراتی. ابتدا زو توتال ساپلای که اعلام کرد گفت که 264 تریلیون توکن زو. بعد خبر بعدی که زو اعلام کرد، همون توی کانال تلگرام رسمی خودش اعلام کرد، اومد اعلام کرد که ما 3 تا 0 از تعداد توتال ساپلای کم میکنیم. یعنی 264 تریلیون تو محاسبات جدید تبدیل میشه به 264 میلیارد. ببینید اینجا. و به همین نسبت 3 تا 0 هم از تعداد توکن هایی که به هر کاربر تعلق گرفته کاهش پیدا میکنه. قیمت هیچ تأثیری نمیپذیره. تعداد توکن ها هم هیچ تأثیری نمیپذیره. فقط 3 تا 0 از توتال ساپلای کم شده. از اون ورم 3 تا 0 از تعداد توکن های شما کاهش پیدا کرده. بنابراین هیچ اتفاق خاصی نمیفته. اونجوری که زو اعلام کرده، فقط برای اینکه محاسبات راحت‌تر و دم دستی تر باشه اومده این کار رو انجام داده. از یک طرف توکنومیکس مشخص شده. توی آمار اول، یعنی ما اگر تو همین کانال تلگرام زو بریم عقب‌تر، آمار توکنومیکس اولی که منتشر کرد گفت که 60% برای ماینرها، یعنی 60% تعداد توکن ها به ماینرها میرسه و 40% برای فازهای بعدی فیوچر دیولپمنت هزینه میشه. که این نسبت رو خود زو اومد تو اصلاحات بعدی خودش تغییر داد. الان ببینید این رو تقریبا چند روز پیش اعلام کرد. این نسبت شد 66 به 34، یعنی 66% به تعداد بازیبازان و کاربران میرسه و 34% برای مراحل بعدی، برای فیوچر دیولپمنت هزینه میشه. بنابراین ما الان برای محاسبه قیمت هر توکن تقریبا همه پارامترهایی که باید داشته باشیم رو داریم. یعنی ما الان توتال ساپلای داریم، تعداد توکن هایی که به هر کاربر تعلق گرفته داریم و توکنومیکس رو هم داریم. بنابراین ما برای اینکه قیمت هر توکن رو حساب بکنیم، تنها چیزی که باید داشته باشیم مارکت کپ، چون زو هنوز به صورت رسمی مارکت کپ خودش رو اعلام نکرد. ما برای محاسبه مارکت کپ زو از ربات ایکس امپایر استفاده میکنیم. حالا چرا ایکس امپایر؟ چون زو از همون اول که شروع شد اعلام کرد که ما از همون زیر مجموعه ایکس امپایر هستیم. یعنی خود ایکس امپایر هم اینو تایید کرد که بله، ربات زو ربات دوم ما هست. مارکت کپ ایکس امپایر رو چجوری میتونیم به دست بیاریم؟ این الان قیمت ایکس امپایر در حال حاضر هست. قیمت رو الان به صورت زنده میتونید ببینید. ما مارکت کپ ایکس امپایر و در نتیجه چیزی که الان میخوایم برای زو به دست بیاریم، مارکت کپ رو در 2 حالت حساب میکنیم. مارکت کپ ایکس امپایر روزی که اول تازه لیست شد و یکی هم امروز. مارکت کپ ایکس امپایر روز اولی که تازه لیست شد این مقدار هست. حالا ما اگر این رشد اولیه رو که میبینید یهو رفت بالا، اگر این رو حساب کنیم، ما میگیریم حدوداً 400 میلیون دلار. تقسیم تعداد توتال سپلای 264 میلیارد برگه بود دیگه. یعنی قیمت هر توکن زو، هر یک عدد توکن میشه این عدد. البته باز دارم میگم این یک میانگینه و ما با توجه به مارکت کپ ایکس امپایر در روز ارزش، روزی که تازه لیست شده بود اینو به دست آورده، ممکنه این اتفاق نیفته. یعنی زو یک مارکت کپ دیگه رو در پیش بگیره. حدود قیمت یک توکن زو فرض رو بر این میگیریم که یک کاربری هست که الان به صورت میانگین 100,000 تا توکن داره. یعنی برای یک کاربری که به صورت میانگین 100,000 تا توکن داره، قیمتی که به دست میاره از ایردراپ زو این عدد است، 151 دلار. یعنی یک کاربری که به صورت میانگین و حدوداً
100,000 تا توکن داره، قیمتی که میتونه از ایردراپ زو به دست بیاره $151. ببینید بازم میگم این عدد تقریبیه. طبیعتا قرار نیست همه کاربرها به یک اندازه توکن داشته باشن. کاربری که توی بازی اومده هزینه کرده، مثلا استارز زیادی هزینه کرده، همه حیوانات رو خریده بوده، تمام ساختمان‌های بازی رو خریده بوده، اون آیتم‌های ویژه بازی رو خرید کرده بوده، رفرال زیادی داشته. کاربری که زیاد هزینه کرده طبیعتا درآمدش هم بیشتر میشه. تعداد توکناش بیشتر میشه، درآمدش هم بیشتر میشه. ما این رو به صورت میانگین گرفتیم. مارکت کپ ایکس امپایر رو برای چیزی که امروز هست به دست میاریم. الان مارکت کپ ایکس امپایر امروز چه مقداری هست؟ $43 میلیون. و اینو همون $43 میلیون در نظر میگیریم. حالا خورده‌هاش هم کاری نداره. $43 میلیون تقسیم بر توتال سپلای 284 میلیارد بود دیگه. یعنی الان قیمت هر توکن زو با این احتمال که مارکت کپ 43 میلیون دلاری بشه میشه این مقدار قیمت هر توکن زو. باز هم ما اگر فرض رو بگیریم که کاربری بوده با میانگین 100,000 توکن، البته کاربری بوده که مثلا 100 میلیون توکن داشته، 3 تا صفرش حذف شده، چون گفتیم زو اومد 3 تا صفر حذف کرد دیگه، یعنی 100 میلیون توکن داشته، 3 تا صفرش حذف میشه 100,000 توکن. این کاربر از ایردراپ زو با احتساب مارکت کپ 43 میلیون دلاری $15 به دست خواهد آورد که باز من دارم میگم این عدد یک عدد کاملا تقریبیه، چون ما داریم میگیم مارکت کپ رو بر مبنای مارکت کپ ایکس امپایر گرفتیم، تعداد توکن های کاربر هم به طور میانگین گرفتیم 100,000 تا. این دوتا تقریبی هم در نتیجه این عدد هم یک عدد تقریبی خواهد بود، شاید اتفاقات دیگری بیفته. در مورد لیست شدنش هم ما اگر به آخرین پستی که زو منتشر کرده اشاره بکنیم، اینجا داره ذکر میکنه که 17 فوریه یعنی همین امروز که این ویدیو رو در خدمت شما هستیم، امروز برداشت توکن ها آغاز میشه. به محض اینکه این اتفاق افتاد، ما روش انجام کار و اینکه چطور میتونیم برداشت توکن ها رو انجام بدیم، ما حتما از طریق کانال تلگرام ایردراپشو حتما اطلاع رسانی رو انجام میدیم و این پروسه تا 22 فوریه ادامه داره، یعنی تا 5 روز آینده شما 5 روز فرصت دارید که توکن های خودتون رو برداشت کنید. یعنی در واقع توکن ها از ربات منتقل بشه به کیف پول شما، اون کیف پولی که در جریان بازی متصل کرده بودید به ایردراپ زو. و در تاریخ 25 فوریه هم، حالا اینجور که خود زو داره به صورت رسمی اعلام میکنه، در تاریخ 25 فوریه هم لیستینگ انجام میشه، توکن وارد صرافی ها میشه و قیمتش مشخص میشه. پس دیگه ما فرصت دیگه ای نداریم. امروز 17 فوریه است و دیگه 8 روز دیگه، پس انتظار داریم که توی این 8 روز نهایتاً تا 25 فوریه دیگه زو به پایان کار خودش میرسه، توکن ها برداشت شده و ما میتونیم توکن ها وارد کیف پولمون شده، قیمتش هم مشخص شده و میتونیم خرید و فروششون رو انجام بدیم. خیلی ممنون که تا انتهای این ویدیو همراه ما بودید. اگر ویدیو براتون جالب بوده لطفاً لایک بزنید، کانال رو سابسکرایب بکنید، زنگوله کناری رو هم بزنید تا ویدیوهای بعدی براتون منتشر بشه. لایک کردن و سابسکرایب کردن شما به ما انگیزه و انرژی میده برای تولید ویدیوهای جالبتر و جذابتر و محتوای بهتر. خسته نباشید. خدا نگهدار.